اسپانسر نکتار تراول. سلام به همه دوستای خوبم، امیدوارم حالتون خوب باشه. من حسام هستم و امروز اومدیم منطقه کوندولارا، هتل ونزیا پالاس. تشکر میکنم از شرکت نکتار تراول، هماهنگی لازم رو انجام دادن تا این ویدیو رو واسه شما دوستان عزیزمون بسازیم. بریم داخل ببینیم چه خبره. به محض ورود داخل لابی یک میز ولکام اینجا می‌بینیم. روی این میز ولکام تعداد شیرینی، شکلات، میوه، شربت هست که جزو خدمات هتل. حتی پشتش هم از تنوعش بیشتره. مسافرایی که اومدن میتونن از این خدمات استفاده کنن. هتل معماری متفاوتی داره، از روی شهر ونزیا، ونیز ساخته شده که اما اسمش هم ونزیاست. واسه همین یک لابی خیلی قشنگ و خوشگلی داره. یک داستانی هم داره که تعریف می‌کنم. وقتی مسافرها وارد میشن از این نقاشی‌هایی که کشیده شده، این طراحی که اینجاست واقعا میگیره آدمو. سمت راستمون رسپشنه. وقتی وارد شدیم بعد تشریف بیارین اینجا به همراه پاسپورت و برگ وچری که بهتون دادم. فرم بهتون میدم و فرم رو پر میکنیم. توی همه ویدیوها گفتیم اینجا هم بگیم که ساعت 2 بهتون اتاق تحویل میدن. روز آخر ساعت 12 باید اتاقتون رو تحویل بدین. در مورد رسپشن یه چیز دیگه هم اضافه کنم. اینجا یک بارکدی هست. شما میتونید با گوشیتون اینجا که وصل شدین به اینترنت این بارکد رو بخونین. وارد یک صفحه میشه. اونجا قسمت گست اونجا دم ورود است. حالا بهتون نشون میدم. این صفحه هم مثل در واقع همون گست ریلیشن. شما هر درخواستی داشته باشین، هر کاری داشته باشین، از اونجا میتونین بنویسین. و اینکه برنامه هتل که اینجا یک نمونهش هست، طی روز چه اکتیویتی‌هایی از چه چیزایی هست، توی اون سایت هم هست. میتونین از اونجا هم تعقیب کنین. بریم قسمت گست هم نشون بدیم و قسمت‌های مختلف لابی رو با هم ببینیم. توی هتل هم که رنت کار هست، جا هست واسه کرایه ماشین و حالا ترانسفرهای اکسترا. اونم بغل همین گست هستش. گست هم اینجا میز داره، هم یه دونه اتاقک داره. ونیز یه شهر خاصیه. کل ایتالیا کشور خاصیه، ولی ونیز خودش معماری متفاوت داره، داستان‌های متفاوتی داره. از ونیز یه چند تا ساختمون اصلی رو اینجا شبیه سازی کردن. حتی این ساختمونی که داخلش هستیم کلیسای سان مارکو ونیزه که دقیقاً عین اون درست شده. از نظر ابعادی نه، ولی از نظر ماکتی عین اون درست شده. حالا از بیرون بهتون نشون میدم. و سان مارکو یه میدون داره که بغلش همون کلیسا هم هستش. یه داستان جالبی داره. مرقس شخصیه که معروف به سان مارکو بوده، از روی اون در واقع این اسم گذاشتن. یکی از حواریون حضرت عیسی بود. این جزو نخستین آدمایی بودش که ایمان آورده به مسیحیت و حضرت عیسی. بعد اینکه حضرت عیسی دستگیر شده، فرار کرده، رفته البته توی کشور دیگه فوت کرده. بعد 700 سال استخوناش و در واقع وقایعی که ازش مونده رو با خودشون آوردن، توی این کلیسا دفنش کردن. این هم واسه اعتبار دادن به این شهر بوده، همین که به عنوان یاد بود این کلیسا رو درست کرد. این کلیسا خیلی خاصه. حالا دم ورود هم از بیرون بهتون نشون میده. یه دونه مجسمه اون شخص هم اونجا هست. خیلی جالبه که این کلیسا همین الان توی ونیز محل کار اسقف اعظمه. حالا اسمش اگه درست بگم، اسقف اعظم چیه؟ توی کلیسایی‌ها یه سری مقامات هست. مثلا پاپ بالاترین مقامه، زیر اون کاردیناله، زیر اون اسقف اعظمه، بعدش اسقف، بعد اونم کشیشه. اینا مقامات کلیسایی ان که توی کشورهای مختلف محل کار دارن. مال ونیز در واقع محل کارش هنوزم اون کلیسا. البته این کلیسا الان به عنوان یه حالت موزه‌ای هم استفاده میشه. اون میدونی که هستش، میدون سان مارکو، یه جای خب خیلی متفاوتیه. خیلی توضیحات دادم. قسمت‌های مختلف هتل رو ببینیم. بازم در مورد داستانش میگم چون داستان خیلی بزرگی داره این هتل. اینجا یه دونه بار هست، بار لابیه، بار اصلیه که 24 ساعت شبانه روزی کار میکنه و نوشیدنی الکلی و غیر الکلی میده. حالا خواهش میکنیم که یه چند تا از نوشیدنی‌هاشون رو به ما نشون بدن. 15 اردیبهشت 1403 هستیم و این کانسپتی که بهتون نشون میدیم واسه این تاریخه. توی این تاریخ همه این نوشیدنی‌ها به صورت رایگان توی همه بارها داده میشه. بین این نوشیدنی‌ها یکی از نوشیدنی‌ها یه داستان جالبی داره. حالا ربطی به این هتل نداره، ولی چون ربطی به این کشیش و کلیسا ربط داره خواستم اینم تعریف کنم. این نوشیدنی یک نوشیدنی الکلیه که معروفه و از 56 تا گیاه درست شده. داستانش اینه که یک کشیش فرانسوی توی کلیسا مردم میرن پیشش میگن که ما مریض شدیم، مثل یه چیزی مثل کرونا مثلا همه مریض شدن. بعد این
شروع میکنه چند تا گیاهو قاطی میکنه با هم، یک داروی گیاهی درست میکنه. مثل الان که مثلا تکنولوژی و دارو اینا نبوده. بعد میده اینا میخورن و خوب میشه همش. بعد میبینه که این دارو خیلی داروی خوبیه، بیشتر تولید میکنه، بیشتر درست میکنه از این و نگهداری میکنه. بعد 1 سال این میمونه الکل تولید میکنه توش. حالا مثل همین شرابی که درست میکنن بعداً تولید الکل میکنه. بعد 1 سال بازم از مردم میان که ما مریض شدیم و بچه‌م مریض شده اینا، از اون میده بهشون، از این نوشیدنی میده. ولی چون داخلش الکل داشت و تقطیر نشده و درصدش خیلی بالا بوده، خب مردم خوششون میاد و از اونجا این نوشیدنیه در واقع به وجود میاد. یه نوشیدنی خیلی خاصه. البته اون شیشه اولیش و مدل اولیش اینجوری نبوده، ولی بعداً این مارک میشه جاگر ماستر یا یاگر ماستر هم بهش میگن. اسم این نوشیدنیه که خواستم داستان اینم بهتون بگم. در کل این بار لابیه که 24 ساعت کار میکنه. این نوشیدنی‌ها رو به صورت رایگان میده. نوشیدنی غیر الکلی، انواع چای، قهوه، آب میوه هم هستش. آبجو هم اینجا به شکل همون مشرفه‌ای که هر بار نشون میدیم اونجوریه. اینجا بطری یا شیشه داده نمیشه. جناب آقای سرکان از بخش گست ریلیشن امروز همراه ما هستن. اطلاعات از ایشون میگیریم و آقای هری از بخش انیماسیون، مدیر بخش انیماسیون هستن که از هتل تیتانیکا اومدن و خیلی معروفن تو این قسمت. مرحبا. سلام. خیلی ممنون ازشون. بریم بقیه هتل‌ها با هم ببینیم. اینجا یک تراسی هستش که یک ویوی از محوطه داریم. قسمت‌های مختلفش رو کامل میریم. مثلا اینجا یک برجکی هست. میگم هتل اونقدر دتای داره، اونقدر زیبایی که باید تک تک تاریخ اینا رو بگم. این برجک توی همون میدونه هستش. از اینا که روش یه زنگوله بزرگ هست واسه مردم اطلاع رسانی می‌شده. یه مدت به عنوان فانوس استفاده شده. بالای اون برجه یه دونه مجسمه هست. اون نماد جبرئیل. توی دین اسلام بهش میگیم جبرئیل، توی دین مسیحیت بهش میگن روح القدس. اون نماد اونه و اون در واقع مجسمه از نظر ابعادی و طراحی عین واقعیشه. جالبه که سال 1900 بدون اینکه بهش ضربه‌ای وارد شه، بدون اینکه بهش چیزی بشه، ریخته وسط اون میدون سان مارکو. بعدش اینو بازسازی کرد. یعنی اون برجکی که توی سان مارکو هست برجک اصلی نیست، بازسازی شده است. اینجا 4 تا اسب هست. این حواریونی که همراه حضرت عیسی بودن اسبای اوناست. حتی دم ورود اونجا چند تا فرشته هست. به تعداد حواریون حضرت عیسی در واقع ساخته شدن. خود مرقس مجسمه‌اش اون بره در واقع ورودی ساختمون اون بالا هست و اینجا فرشته های حواریون هم هستن. حتی اینجا هم هستن. خیلی قشنگ ساخته شده. این ساختمون دقیقاً مثل همون کلیساه طراحی شده. خیلی جالبه که آدم وقتی تاریخش رو میدونه، حالا خود اون کلیسا رو آدم بره ببینه یه حس دیگه داره، ولی توی آنتالیا توی هتل همچین تاریخی رو دیدن خیلی لذت داره. این دوستمون گفتن از هتل تایتانیک اومده. این هتل سال 2003 ساخته شده. یه هتل خیلی قدیمیه. سال 2013 بازسازی شده قسمت اتاقاش. سال 2024 همین امسال یک بازسازی کلی همه جاش داشته. یک شرکت دیگه اومده اینجا رو خریده و این شرکت همه مدیرها و کاربردای این منطقه رو با خودش آورده اینجا. برای مثال همین دوستمون که دیدیم از هتل تایتانیک اومده. از هتل باروت بخش گستش رو آوردن، چون هتل باروت جزو هتلاییه که از نظر گست معروف بوده. از هر هتل یکی از مدیرهای فروش، مدیر نمیدونم قسمت‌های مختلف رو آوردم توی این هتل. سعی میکنن که یه هتل خیلی خوبی باشن. گفتم امسال شروع کردن. خب یه سری مشکلاتی همون اول شروع داشتن، ولی اینجوری که معلومه میخوان خدمات خیلی خوبی بدن و سال بعد قراره یک بازسازی خیلی بزرگتر هم داشته باشه. توی قسمت‌های بیرون رو چون بازسازی کردن امسال قراره بیرون اتفاقی نیفته، ولی این ساختمون اصلی که داخلش هستیم و یه قسمت‌های دیگه قراره بازم یک بازسازی خیلی بزرگتری باشه. این معماری و این کلیسا، این چیزایی که هست سر جاش میمونه. یکم بزرگتر و یکم تکمیل‌تر میشه. اینجوری بهتون بگم. تو این طبقه چیز خاص دیگه نمون. 2 تا اینجا جواهر فروشی هستش که به صورت اکستراست. اینجا رستوران اصلی است. البته بریم تا جلوی رستوران، تایم رستوران اونجا رو بهتون نشون بدیم. بعد بریم طبقه پایین و امکاناتی که طبقه پایین هست. قبل ادامه اگه کانال ما رو هنوز سابسکرایب نکردی همین الان این کارو بکن. دکمه علامت زنگوله رو هم فعال کن که هر هتل جدیدی رفتیم و فیلم گرفتیم سریع از اون با خبر بشی. بریم ادامه ویدیو.
خب اومدیم رستوران اصلی، از همون لابیه داریم میایم، یعنی خارج از ساختمون نشدیم ولی وارد یک ساختمون دیگه شدیم، چسبیدن به هم. این ساختمون قصر دوکه. دوک چیه؟ دوک بالاترین مقام جمهوری ونیزه. سال 1300 میلادی، چند سال پیش اینا جمهوری داشتن ونیزیا و بالاترین مقام مثل رئیس جمهور خودمون بهش میگفتن دوک و توی اون قصر زندگی میکرد. این ساختمون هم از روی اون ساختن. حالا از بیرون بهتون نشون میدم. بریم داخل اینجا رو با هم ببینیم. یه چیز جالب بگم، اینا فقط یک میز معمولی نیستش که همجوری غذا رو بذارن روش. مثلا این میز خنک کننده داره، الان از روش اینا رو برداشتن اینجا یخ زده. یا بعضی میزا هستن که گرم کننده داره، یعنی سطحش گرم میشه، غذایی که گذاشته میشه غذاهای گرم اونو گرم نگه می‌داره. این مثلا خنک نگه می‌داره. توی تابستون که هوا خیلی گرمه، با اینکه اینجا کولر داره ولی خب رطوبت بالاست، هوا گرمه، برای اینکه اون غذا خراب نشن همچین سیستمی دارن که خنک نگهش دارن و یا تو بعضی قسمت‌ها گرم نگهش دارن. این قسمت سفید که می‌بینین اینا برفک دیگه، یخه، از سرما شده. خواستم اینو اضافه کنم، چیز جالبی بود. از رستوران اصلی اومدیم بیرون، می‌خواستیم بریم طبقه پایین. اینجا 2 تا آسانسور از چیز جالبی که بهمون گفتن، آسانسورها امسال اضافه شده، توی بازسازی اضافه شده. قبلا آسانسور نداشت. یکم هم سخت بوده. خب از پله رفتن اومدن، مخصوصا دوستانی که معلولیت داشته باشن، خب خیلی سخت میشه. گفتم چرا آسانسور نبوده؟ گفت به خاطر اون ساختمون اصلی و معماری اصلی، خب داخل کلیسا آسانسور نبود، به خاطر همین نذاشتن. اینو امسال اضافه کردن. چیز جالبی بود که خواستم بگم. بریم طبقه پایین، امکانات طبقه پایین رو با هم ببینیم.
اینجا استخر سرپوشیده است، طبقه پایین لابی اومدیم. اینجا آب گرم میشه توی زمستون، الان که نیازی نیست، آب گرم نیستش. و این هتل 12 ماه کار میکنه. گفتم امسال قرار بسته شه واسه بازسازی، ولی برنامه‌شون اینه که 12 ماه کار کنه. اینجا جایی که در واقع مسافرایی که زمستون و یا پس نوروز میان میتونن از اینجا استفاده کنن، چون هم آب گرم هم سرپوشیده است. این همون آسانسور معلولینی که واسه دوستانی که معلولیت دارن میتونن از طریق این با کمک البته کادری که اینجا هست وارد آب بشن و در واقع استفاده کنن برگردن. این امکانات خیلی خوبیه که توی اکثر هتل‌هایی که رفتیم دیدیم، ولی خب همه هتل‌ها ندارن. ان شاءالله که همه هتل‌ها همچین امکاناتی واسه دوستان معلول هم بذارن. این آسانسور اینجوری کار میکنه دیگه. اینور بود، الان داره آروم آروم میره اونجا. با صورت خیلی آرومی دوستی که نیاز داره اونجا میشینه، در واقع این اینجوری میبره داخل آب و برگشتش هم همینجوری میشینه روش و اینو آروم آروم میاره بالا. اونجا یک جکوزی هم هست، یه دونه هم استخر 35 سانت واسه بچهای کوچیک هست، به اضافه یک ویتامین بار که نوشیدنی الکلی داده نمیشه، فقط آب میوه و همچین نوشیدنیایی داده میشه که اونجا به صورت رایگانه، جزو خدمات هتل. خب اینجا حمام ترکش الان میریم داخل، ولی سالن فیتنس ساعت 8:30 تا ساعت 8 بعد از ظهر ساعت 20 کار میکنه. اینجا رو هم با هم ببینیم. سالن فیتنسش نسبتاً کوچیکه، ولی داخلش رو ببینیم با هم. گفتم که قراره یه بازسازی بزرگ شه. یکی از چیزایی که قراره بزرگتر بشه اینجا سالن فیتنسش قراره بزرگتر شه و تجهیزتر بشه، چون نسبت به هتلش خیلی کم و جمع و جوره. قراره یه سالن فیتنس بزرگی اضافه کنن به این ساختمون اصلی. بغلش هم حمام ترک، بریم ببینیم. توی حمام ترک همه هتل ها یه سری امکانات رایگانه، یه سری امکانات و خدمات به صورت اکستراست. حمام ترک اینجا رو هم با هم ببینیم. معمولا توی هتل ها قسمت خود حمام ترکی، سوناها اینا به صورت رایگانه. قسمت های خدماتی مثل ماساژ، کیسه کشی و اینجور خدمات به صورت اکستراست. وقتی وارد اینجا میشیم یه دونه دسک دارن، اینجا رسپشن مخصوص خودشونو دارن، اینجا اینفو میدن، پکیجاشون رو معرفی میکنن، قیمتاشون رو میگن. حالا نسبت به چیزی که خواستین تهیه میکنین، اگه دوست داشتین هزینه‌شو پرداخت میکنین و استفاده میکنین. گفتم یه سری قسمت‌های رایگان هم داره که الان با هم میریم و میبینیم. اینجا اتاق ریلکس هست، اتاق استراحت هست. یه بوی خیلی خوبی هم میاد از اینجا. پرسیدم از این چیزاست که گفت مخصوص خودمونه، چیزی نیستش که عمومی بیرون باشه، این مخصوص خودمون درست کردیم. خیلی هم بوی خاصی داره. معمولا بعد حمام و حالا ماساژ اینا استراحت میکنه، اتاق استراحتشه. اینجا سونا داره، سونای خشکشه و دوتا هم اینجا حمام ترک هست. حمام ترک یه دونش وی آی پیه، هزینه اکسترا باید پرداخت بشه. اینجاست دیدم حمام ترک نرمالی که به صورت گفتم رایگانه، شما میتونید بیاین اینجا و استفاده کنید. حمام ترکی قسمت استخر سرپوشیده و سالن فیتنسی که بهتون نشون دادیم ساعت 8:30 تا ساعت 8 بعد از ظهر 8 شب کار میکنه. اینجا هم حموم وی آی پی که چیک‌تره و به صورت اکستراست. اینجا دو تا از اتاقای ماساژ رو می‌خوایم نشونتون بدیم. یکیش اتاق 2 تخته است، یعنی 2 تا تخت ماساژ داره. بدونم اتاق تک تخته هستش که روبروشه، اونم الان در ادامه می‌بینیم. یه چیز خیلی جالب، 2 تا جا هست واسه یه حوله گرفتن. یکیش اینجاست، یکی هم توی محوطه است که بهتون نشون میدم. واسه یه حوله هایی که توی استخر استفاده میکنین، توی ساحل استفاده میکنین، دیگه نیاز نیست با خودتون حوله از اتاق بیارین. از اینجا میگم وقتی که میایین واسه حوله گرفتن، توی 24 ساعت اول چکینتون، اینجاش مهمه، توی 24 ساعت اول چکینتون یه همچین کارتی رو میتونین از اینجا بگیرین. این کارتو که بهتون دادن، توی همون 24 ساعت 10 دقیقه ماساژ رایگان بهتون میدن به صورت فری، واسه اینکه نشون بدن خدماتشون چجوریه. از اون بیشتر بخواید به صورت اکستراست. توی کمتر هتلی من همچین چیزی دیدم. 10 دقیقه ماساژ رایگان، اینو حتما استفاده کنین. کمپانیله
اسم این برجک هست که یکم پیش از اون بالا بهتون نشون دادیم. طبقه پایین این اینجا یه بار هست، یه حالت پاتیسری هم هست. اومدیم که داخلش رو ببینیم. گفتم این برج به عنوان برج خبررسانی استفاده می‌شده، بعد یه مدت به عنوان فانوس دریایی هم استفاده کردن و الان هم اینجا به عنوان بار استفاده میکنن. ساعت 10 صبح تا ساعت 12 شب این باره کار میکنه. 12 تا ساعت 23 قسمت پاتیسریش کار میکنه، شیرینی و یه سری حالا کیک و اینا هستش. بغلش هم بستنی هستش که ساعت 12 تا ساعت 23 کار میکنه. از این بستنی‌های توپیه دیگه در واقع. به صورت رایگانه جزو خدمات هتل میتونین استفاده کنید. خب هتل امکانات زیاد داره، اون برم امکانات داره. حالا تو مسیر میریم، از یه ور میریم از یه ور برمیگردیم. این وسط یه باری است، بار باحالیه. گمدولا اگه اسمشو اشتباه نگم، چیزی که از اینجا میتونم ببینم یک باریه که وسط مسافرا توی استخر خیلی راحت میتونن برن اونجا شنا کنن، از توی استخر در واقع از خدمات اون بار استفاده کنن. نیاز نیست بیان بیرون و به بار دیگه‌ای برن. این خیلی باحاله که داخل خود استخر یه بار گذاشتن و حتی جای نشستن واسه مسافرایی که میرن، انگار این سکو است، اونجا جای نشستن هم هست، توی آب بشینن و از خدمات اون باره استفاده کنن. این اتاقکایی هم که اینجا از پاویلیون اسمشون، اینا به صورت اکستراست. یک روز شما میتونین کرایه کنین. از اینجا یخچالشو میبینم، حالا بازم از اون ور رفتیم بهتون نشون میدیم. خدمات نوشیدنی هم دارن، هم اینجا هست هم توی ساحل هست. اینا به صورت اکسترا. خواستم اینم بگم. توی ونیز یک رودخونه‌ای هست که دور زده وسط شهر رو. روی اون رودخونه 4 تا پل هست. یکی از اون پل‌ها اینه که اومدن یه جورایی مثل اون پل رو اینجا درست کردن. اسم پل ریالتو هست. گفتم چون این هتل رو از شهر ونیز درست کردن، ساختمون حالا اینجا یکم دورتر شدیم، از این ور قشنگ نشون میشه داد. اون همون کلیسا هست که بهتون گفتم، بغلش هم کاخ دوکه که اونجا هم یه سری امکانات بود، رستوران اونجا بود، طبقه بالاش سالن‌های بزرگیه و این همون برجکیه که بهتون گفتم. این همون رودخونه است که داخل ونیز هست. این استخرا، این پلیه که بازم از روی همین رودخونه رد میشه. سعی کردن مثل اون درست کنن، از نظر ابعادی مثل اون نیست ولی از نظر طراحی مثل اونه. وسط این پل هم یه جایی هست مثل باره، اینجا قلیون داده میشه اما به صورت اکسترا. قلیون توی همه هتلایی که تا الان رفتیم دیدیم که اکستراست. متأسفانه ساعت کاریشو نزده ولی حالا اومدیم میپرسیم. به صورت اکسترا قلیون اگه بخواین از اینجا میتونین استفاده کنید. اومدیم قسمت پارکابی. پارکابی خوبی داره، پارکابی بزرگی داره. امسال اضافه شده پارکابی و قرار اون بازسازی بزرگی که بشه این پارکابی بمونه، چون گفتم امسال اضافه شده. یه چیز دیگه هم بگم که توی تصویر شاید ببینید هتل خیلی خلوته، هیچکی نیست. نه، مسافر خیلی از تو هتل، ولی چون یک گروهی هستن که واسه یک جلسه اومدن، واسه همین مسافرها الان امروز توی این تایم جلسه دارن توی اون سالن بزرگه، واسه همین اینجا الان مسافر کمه. این قسمت واسه بازی بچه‌هاست و اونجا هم واسه بزرگسالاست. تعداد سرسره‌اش هم زیاده و بزرگه. اینجا یه سری قوانین رو زده، مترش رو زده و 120 سانت به بالا میتونن از اینا استفاده کنن. این مهمه. حتی بچه هم اگه بخواد استفاده کنه باید 120 سانت قدش بیشتر باشه. واسه خود بچه هم که اینجا یه پارکابی جدا هست واسه زیر 120 سانت در واقع. و نکته جالبش 10 صبح تا ساعت 16 کار میکنه. معمولا هتل‌هایی که رفتیم دیدیم 10 تا 12 کار میکنن، وسط 2 ساعت بسته میشه، ولی این بکوب ساعت 10 تا ساعت 16 کار میکنه. میتونیم بیاین و استفاده کنیم. پالازو اسکوار یکی دیگه از بارهای محوطه است. یک بار بزرگی داره، یه دونه هم بغلش حالت پاتیسری داره. ببینیم اینجا رو هم با هم از نزدیک. اینم ساعت 10 صبح تا ساعت 12 شب کار میکنه. قسمت بارش طبق همون چیزی که گفتم، نوشیدنیاش هم مثل همون بار اصلی.
یه دونه هم سن داره همین روبروی بار، ساعت 9:30 تا ساعت 12 هر شب اینجا موزیک زنده هست. یعنی یه نفر از طرف هتل میاد اینجا، یکی دو نفر در واقع از طرف هتل میان اینجا و موزیک زنده برگزار میکنن، میتونن مسافرها اینجا بشینن و ببینن. خب بغل همین بار هم یه حالت پاتیسری هست، فقط اینجا به اضافه پاتیسری میوه هم داره. ساعت 12 تا ساعت 18 کار میکنه. این هم جزو خدمات هتل و به صورت رایگان میتونین استفاده کنین. مثل همون پاتیسری بستنی هم اینجا هست، کیک و شیرینی هم اینجا هست. اینجا به اضافه اون میوه هم داره. اینجا هم که خالیه قسمت وافلشه. ساعت 12 تا ساعت 6 بعد از ظهر اینجا کار میکنه. شما سفارش میدین مخصوص شما درست میشه. این قسمتش هم که الان رد شدیم، اینجا کومپیر هم زده از این سیب زمینی هایی که بخارپز میکنن وسطش با پنیر و یه سری چیزا. این قسمت هست. ساعتش گفت با بستنی یکیه ولی ممکنه متغیر باشه. حالا تو تایمی که شما اومدین ممکنه یه ساعت دیگه باشه، ساعت 12 تا ساعت 18. داشتیم میرفتیم به سمت ساحل ولی اینجا یه چند تا امکانات دیدم نشون بدیم ادامه‌شو بریم. اینجا یکی از آلاکارت هست، آلاکارت ایتالیایی. هتل چند تا آلاکارت هست، حالا اطلاعات کاملش رو بهتون میدم. همشون هم به صورت اکستراست. نکته جالبش اینه که واسه 4 شب به بالا یه دونه آلاکارت و 7 شب به بالا 2 تا آلاکارت به صورت رایگان میتونین استفاده کنین. هر کدومی که دوست دارین میتونین انتخاب کنین و استفاده کنین. ایتالیایی اینجاست. اون یکی آلاکارت هم توی مسیر بهتون نشون میدیم. قسمت گیم سنتر داره. قسمت گیم سنتر به صورت اکستراست. توی همه هتلایی که رفتیم اکسترا بوده. اینجا هم اینجوریه. بیلیاردش هم اکستراست، یعنی جزوی از خدمات این گیم سنتره. اینو اضافه کنم که این دوتا پینگ پونگ که اینجا هست اینا به صورت رایگانن. اینجا راکت و توپاش هم هست. جزوی از خدمات گیم سنتر که اکستراست نیست. اینا مال هتل هم و مسافران میتونن به صورت رایگان استفاده کنن. برگشتیم پیش همون باری که بغلش پاتیسری و یه سری امکانات بود. اینجا یه نوع بازی هست از این بازی کشی، احتمالاً به صورت اکسترا خواهد بود. حالا دقیقاً مطمئن نیستم. در ادامه به سمت ساحل که میریم تعدادی مغازه هست. یه دونه هم اینجا سن بزرگی هست، یعنی پشت این بار یک سن و یک جایی هستش که برنامه‌های شبانه هتل اینجاست که خودش هم یه دونه بار داره. گفتم اینجا تعدادی مغازه است، مارکت هتل است، اینا به صورت اکستراست. تو این تاریخی که ما اومدیم گفتم یه گروه بزرگ هست، چون کاری اومدن خب هتل زیاد فعالیت نداره، واسه همین اینجا خالیه. اینجا برنامه شبو میزنن روی این بورد که هر شب اینجا چه برنامه‌هایی قراره برگزار بشه و چه ساعت‌های ایناست و اینجا میزنن. هتل معمولاً برنامه‌هاش کلی اینجوریه که ساعت 8:30 مینی دیسکو واسه بچه‌ها میذاره، توی سن ساعت 9 به بعد برنامه اصلی شروع میشه. اونجا حالت دیجی پرفورمنس و موزیک زنده هست. در ادامهش میان این سن برنامه بزرگتر و برنامه خانوادگی. بریم داخل اینجا رو با هم ببینیم. خب این همون باریه که واسه این سنه خدمات میده. تایمایی که اینجا برنامه است اینجا هم کار میکنه که معمولا 9 تا 12 شب اینجا کار میکنه. اینجا هم یه حالت فروشگاه مانندی هستش که به صورت اکستراست. اینجا جزو خدمات هتل نیستش. اینجا پشمک از پاپ کورن هم هست به صورت اکستراست. این قسمت گفت 3 یورو، این قسمت 5 یورو. البته این واسه این تاریخ‌ها، شاید شما فردا بیاین قیمت‌ها متفاوت باشه. الان با صورت برم تو این
این هتل 3 تا آلاکارت داره، یکی ایتالیایی بود که بهتون نشون دادیم، یکی مزه است اینجاست که صبح‌ها به صورت اسنک بار، شبا آلاکارت، یه آلاکارت دریایی دیگه هم هستش. این آلاکارت مزه که اینجاست، این غذای ترک میده، غذای بیشتر گوشتی میده. اینجا ساعت 12 تا ساعت 2:30 دونر میده، ساعت 12 تا ساعت 14 هم حالت اسنک باره، یعنی داخل این هم هست و شب‌ها هم به عنوان گفتم آلاکارت استفاده میشه. این هم اضافه کنم که این اسنک باره مثل اسنک بارهایی که دیدیم سلف سرویس نیستش، حالت آلاکارتی داره. صبح هم حالت آلاکارتی داره، شما از روی منو سفارش میدین اون چیزایی که واسه اسنک بار داره مخصوص شما درست میکنه. حالا که تا اینجای ویدیو رو دیدی، یه لحظه وقت بذار و اونو لایکش کن تا انگیزه ساختن ویدیوهای بیشتر رو هم به ما بدی. یادت نره کانال ما رو با دوستات هم شیر کنی که با این کارت خیلی خوشحالمون میکنی. روبروی این اسنک باره یه دونه پلتفرم هست، یه جایی هستش که ورزش‌های گروهی اونجا انجام میشه، مثل یوگا و یه سری ورزش‌هایی که گروهیه. از طریق اون برده اگه تعقیب کنید ورزش‌ها و ساعت‌هاشون رو میتونید به صورت گروهی استفاده کنید. گفتم تو این تاریخ چون خب مسافر خیلی کمه، الان تایمشه ولی هیچکی نیست، ولی جاشو بهتون نشون بدیم. بغلش هم یه زمین بازی بسکتبال هست، اونورم 2 تا زمین بازی فوتبال و تنیس بود که اونا هم به صورت رایگانن، ولی شب‌ها که نور یعنی انرژی مصرف میشه به صورت اکسترا میشن و باید از قبل رزرو هم بشه، ولی صبح توی روز رایگان هم میتونین استفاده کنید. گفتم که 2 تا جا داره واسه حوله گرفتن، یکی اون استخر سرپوشته بود، یکیش هم اینجاست که از اینجا میتونین حوله بگیرین و توی محوطه و بغل در واقع دریا تو ساحل استفاده کنین. دیگه نیاز نیست با خودتون حوله از داخل اتاقتون بیارین بیرون، اصلا ممنوع از داخل اتاق این حوله ها رو بیرون آوردن. اینجا 2 تا بار دیگه هست، یکیش هم حالت بازم اسنک باری داره. رسیدیم به ساحل. خود ساحل یه اسکله‌ای داره که هنوز تکمیل نشده، گفتن که تا 10 روز آینده قرار تکمیل بشه. امروز 14 اردیبهشت 1403 هست و توی این تاریخ داره درست میشه، یعنی بزرگتر میشه. ما حالا یه تایم دیگه میایم فیلمشو میگیریم و اضافه میکنیم به این قسمت که ببینین که تکمیل شدهش به چه شکلیه. گفتن که تا 10 روز بعد کامل میشه. امروز 11 خرداده و ما یک روز دیگه اومدیم که اسکله رو واسهتون فیلم بگیریم، ولی شب اومدیم، حالا زیاد معلوم نیست، ولی در کل اسکله ساخته شده. بازم یه سری نواقص کوچیک داره، نورهاش در واقع مونده، قراره از هفته بعد شروع به کار کنه و خواستیم بهتون نشون بدیم که اسکله هم داره. اینجا یک بار هست، یک باریه که نوشیدنی الکلی میده، یه دونه هم بغلش حالت اسنک بار هست. داخل اینا رو هم با هم ببینیم. ساعت 11 صبح تا ساعت 6 بعد از ظهر کار میکنه. حالت اسنک باری داره. اینجا هم تعداد شیرینی هستش که جزء از خدماتشونه دیگه، میتونی استفاده کنی. این رستوران رایگان. شبها اینجا تبدیل به آلاکارت ماهی میشه ساعت 7 بعد، یعنی اونایی که آلاکارت ماهی رزرو کردن، حالا چه به صورت رایگان چه به صورت گفتم 4 شب یه بار میتونی یه بار رایگان استفاده کنی. آلاکارت ماهیش اینجاست. بغلش هم یه بار کوچیک داره، یه بارم که اونور بود، الان با هم میریم میبینیم. ساعت 10 صبح تا ساعت 18 کار میکنه. منوش هم مثل همون بار اصلی است. 2 تا یا 3 تا نوشیدنیش کمه. امروز روز طوفانیه، حالا تا جایی که دیده بشه نشون بدیم. هوا خیلی طوفانیه امروز، یعنی اصلا قابل استفاده نیست ساحل. پلازا کلاب، اینجا دیسکو روباز هتله که خودش هم بار داره. دیسکوهای روباز، حالا کلا دیسکوها معمولا ساعت 12 تا ساعت 2 شبن، حالا شاید 3 شب اینجا هستش دیگه، میتونین بیاین استفاده کنین. دیسکو سرپوشیده این هتل نداره، ولی من فکر میکنم تو این بازسازی که قراره امسال انجام بشه تو ساختمون اصلی اونم اضافه کنن، چون هتل قراره 12 ماه کار کنه. دیسکو روباز واسه فصل تابستون اینجاست. گفتم که زمین بازی تنیس هم داره، اینجاست که 4 تا زمین بازی تنیس اینجا هست. اینا به صورت رایگانه، اگه شبها بخواین استفاده کنین که نیاز به نور داره اکسترا میشه.
اینجا یک اتاقکی هستش که از این تتوهای موقت واسه بچه‌ها، یعنی نقاشی میکشن، برچسب میچسبونن واسه بچه‌ها. اینجا هم به صورت اکستراست، یعنی باید هزینه‌شو پرداخت کنیم. ما اومدنی از اون ور اومده بودیم، الان از این ور میریم که ببینیم اینجا چه خبره. و 3 تا بلوک داره، یکی سان مارکو، یکی سانتا ماریاس و یکی هم کاستلوه. این 3 تا بلوکایی هستن که اتاقا داخلش هستش. این ساختمونا شبیهش نیستن، ولی این اسما رو از روی کلیساهایی توی همون ایتالیا برداشتن، شهرهای مختلف، ولی ساختمونا دیگه شبیهش نیستن. فقط اون ساختمون اصلی است که دقیقاً شبیه اون کلیساهای درست کرده. یه دونه همچین جایی هست واسه عکس گرفتن که همچین جاهایی توی هتل‌ها زیاد میذارن. میتونیم با این در واقع منظره اینجا عکس بگیریم. یکی دیگه از چیزایی که روزی که ما واسه فیلم برداری اومده بودیم نبود، این استند نسکافه است. اینجا ساعت 8 صبح تا ساعت 12 ظهر کار میکنه و مسافران میتونن استفاده کنن. اینجا انواع قهوه ها با مارک همین نسکافه رو میدن به صورت رایگان، میتونیم بگیریم. تایمش هم چرا صبح؟ چون خب معمولا قهوه رو صبح استفاده میکنن. توی هتل‌های مختلف مارک‌های مختلف دیدیم، اینجا هم مارک نسکافه هست، به صورت رایگان میتونین از اینجا هم استفاده کنید. اینجا چند مدل هم ویلا داره، ویلاهایی که چند تا اتاق دارن، داخل خودشون استخر دارن. متاسفانه الان مساعد نیستش که داخلش رو بهتون نشون بدیم، ولی توی محوطه چند تا ویلا هست. این کابانه هایی که از اون ور بهتون نشون دادم داخلش به این شکله. سیو باکس هم داره، اینجا یخچال هم داره. البته یخچالش خب خالیه، وقتی که رزرو کنین هزینه‌شو پرداخت کنین اینجا مخصوص شما جدا میشه، یخچال رو پر میکنن و اینکه از سیو باکس هم میتونین استفاده کنین. اینا سرویس در واقع نوشیدنی هم دارن. این همون باریه که از اون ور بهتون نشون دادیم، گفتیم که مسافرها میتونن از توی استخر بیان بدون اینکه از استخر بیان بیرون از این بار و خدماتش استفاده کنن. اینه. حتی این خانمی که اینجا میبینین اومده از این دم بار اینجا نشسته و نوشیدنی گرفته و داره در واقع استفاده میکنه. اینجا دسک انیماسیون برنامه ها رو اینجا برنامه ریزی میکنن یه جوری و هر درخواستی داشتین، هر کاری داشتین میتونین اینجا بیاین. بغلش هم یک بوردی هست، بورد اینفوی که برنامه های روزانه رو اینجا میزنه. اینا رو باید تعقیب بکنین که از این برنامه های گروهی میتونین استفاده کنین. مثلا واسه پینگ پونگ اونجا هست رایگان، شما هر ساعت دوست داشته باشین میتونین برین بازی کنین، ولی توی این ساعتی که انیماسیون برنامه داره اگه بیاین ثبت نام کنین بازم به صورت رایگان میتونین به صورت گروهی با مسافرای دیگه مسابقه بدین و بیشتر در واقع خوش میگذره. خب اومدیم قسمت مینی کلاب بغل این ساختمون اصلی کلیسایی که بود، بغل اونه. بریم داخل اینجا رو هم ببینیم. اینجا هم برنامه روزهای کیدز کلاب رو زده، ساعت‌های کاریشو زده، ساعت 9:30 تا ساعت 12:30، ساعت 1:30 تا ساعت 5:30 ساعت کاریش. مینی دیسکویی که بهتون توضیح دادم ساعت 8:30. بقیه برنامه‌های روزش هم زده که با بچه‌ها چه نوع بازیایی میکنن، چیکارایی میکنن. 0 تا 4 سال همراه خانواده باید حتما بچه باشه. 4 تا 12 سال میتونین بچه‌هاتون رو بیارین اینجا و تو اون تایمایی که کار میکنه از تفریحات هتل در واقع استفاده کنید. هم قسمت سرپوشیده داره، هم قسمت روباز بغلش داره. کازانووا اسم آمفی‌تئاتر اینجاست که بغل همون کیدز کلابه. اینجا دم ورود دیگه، ورودی که اومده بودیم و ساختمون اصلی بود، از اینجا هم راه داره، از داخل محوطه هم راه داره. اینجا قسمتیه که برنامه‌های شبانه یه قسمتشون، یه تایمشون اینجاست. این همون ورودی اصلیه که همون اول ویدیو ما رو اون بالا دیدیم. اینجا این فرشته ها همون حواریون هستن، یارهای حضرت عیسی هن.
پشت این برجکه یه راهرویی هستش که تعدادی مغازه است، مارکت هست و اینا. بغلش یه کافه فلوریا هم هستش. این کافه فلوریا الان عوض شده، قراره که یه سری خدمات دیگه بده، حتی اسمش هم عوض شده. الان چون دارن میسازنش حالا نمیریم زیاد نزدیکتر. کافه فلوریا یه کافه واقعیه توی ایتالیا که دقیقاً روبروی اون میدونه و این در واقع کلیسا هست. این کافه 300 سال داره کار میکنه توی ایتالیا. یه کافه خیلی معروف و محبوبیه. اینجا قبلا مثل اون یه کافه‌ای درست کرده بودن، یه حالت قهوه اینا میدادن، خیلی جای باحالی بود. ولی از امسال قراره که هم اسمش عوض بشه، هم کاربریش به این شکل بشه که شب ساعت 11 تا ساعت 8 صبح اینجا یه حالت اسنک باری، یه غذای سبکی داشته باشه که مسافرها بتونن استفاده کنن. الان آماده نیست، من فقط خواستم جاشو بهتون نشون بدم. اینجا هم همون اسنک بار شبشه که ساعت 11 شب تا ساعت 8 صبح خدمات میده. اسمش میدنایت هستش، میدنایت اسنک. از روی منو سفارش میدیم، مخصوص شما درست میشه. ساعت 11 شب تا ساعت 8 صبح کار میکنه. اینجا هم با هم بریم. با بچه‌مون تو اومدیم بخش اتاقا رو بهتون نشون بدیم. 3413 شماره اتاقمونه. توی بلوک کاستلو هستیم. کاستلو استاندارد روم اسم اینجا. بیرون توضیح دادم که 3 تا بلوک داره. یکی از بلوک‌ها اینجاست. هر بلوک هم 3 تا طبقه داره. این اتاقی که اومدیم یه اتاق استاندارد، ممکنه توی اون یکی بلوک هم با اتاق استاندارد بهتون بدن. در کل 543 تا اتاق داره این هتل. توی چند تا تیپن دیگه. یکی از تیپاش اینه، تیپ فامیلی داره، ویلا داره. توی محوطه بهتون نشون دادم. این اتاق 28 متر واسه اقامت 2 تا بزرگسال و 2 تا کودک و یا 3 تا بزرگسال مساعد هستش. اتاقا سال 2013 بازسازی شدن، یعنی یکم قدیمی اتاقا، ولی قراره که چند بار توی ویدیو گفتم امسال بازسازی بزرگ بشه و این اتاق هم بازسازی بشه. داخل اتاقا مینی بار هست. توی مینی بارش هم نوشابه هست، آب میوه هست، اسپرایت هست و یه دونه هم آبجو افس من اینجا میبینم. حالا شاید این اتاقو به عنوان شوروم به ما نشون دادن گذاشته باشن، ولی شما تصور کنید که اون افس اونجا نیست. اگه باشه که خوبه، نباشم که جزء شورومه. این کتری هست، چایی هست، قهوه هست. این اتاقی که اومدیم بالکن داره و رو به محوطه هست. اتاقایی هستن که بالکن ندارن، ویو دیگه‌ای دارن. قیمتاشون فرق میکنه. شما اتاقی که میخواین حتما بالکن داشته باشه و ویوش رو به محوطه یا رو به دریا باشه. البته اون یکی 2 تا بلوک یکم فاصله دارن. این بلوک اتاقای اونورش چند تاش دریا رو میبینن. ولی در کل اتاقی میخواین که ویوش رو به محوطه باشه و یا بالکن داشته باشه، باید قبلا حتما به اون جایی که رزرو میکنین بگین، چون قیمتاشون فرق میکنن. یعنی اختلاف قیمتشون میگیرن و اون رزرو میفرستن واسه هتل. گفتم که مینی بار داره اینجا، کتری، چای و قهوه هم هستش که این هم به صورت رایگان جزء خدماته، میتونین استفاده کنین. اگه تموم شد بازم واسهتون میارن. همین دم ورودم سرویس بهداشتی است که اینجا رو با هم ببینیم. روبروش هم چند تا کمد است. توی سرویس بهداشتی این اتاق هم اینجا گوشت‌پاک‌کن گذاشته میشه، 2 تا صابون گذاشته میشه و تعدادی اینجا شامپو سر و بدن هم گذاشته میشه. اینجا کاور گذاشته میشه واسه سر و یه دونه هم از این پدایی که واسه پاک کردن آرایشه. اگه توی اتاقتون دیوانی گذاشتن که روش بسته بود، یعنی که این آب قابل شروب نیست. توی ویدیوهای قبلی هم گفتیم که هتل ها از سال 2017 به این ور که بازسازی میکنن این وانو ور میدارن، ولی این گفتم چون سال 2013 بازسازی شده هنوزم وان هستش توی اتاقاش. داخل کمدم سیو باکس هست، به صورت رایگانه میتونین استفاده کنین. دمپایی حوله‌ای هم هست، این هم جزو خدمات هتل.
اتاق بعدی که میخوایم بهتون نشون بدیم 3401 یه اتاق فامیلیه. اتاقای فامیلی اینجا هم اتاقای بزرگی هم 50 مترن. 2 تا اتاق دارن با یک سرویس بهداشتی. وارد میشیم اینجا رو نشون بدیم. یه حالت سالن داره. این مبلی که هست تخت شوه، یعنی این مبل باز میشه و تبدیل به تخت میشه. ظرفیت این اتاقا تا 5 نفره، 5 تا بزرگسال در واقع میتونن اینجا اقامت داشته باشه. هتلی که بغل داریم میبینیم هتل کرملینه که قبلا فیلم برداری کردیم، فیلم کاملش توی کانالمون هست. هتل اونوریش هم آیسی گرین پالاسه که اونم قبلا فیلم برداری کردیم و داخل کانال یوتیوبمون هست، میتونید ویدیو کامل دوتاش هم ببینید. بازم توی این اتاق فامیلی مینی بار هست، کتری، چای، قهوه هست. مینی بارش هم مثل همون اتاق استانداردیه که بهتون نشون دادیم و اتاق اصلی که اینجاست یه تخت دبل هست و واسه خودش در واقع تلویزیون داره. نگاه کردم ببینم مینی بار دیگه هم هست. نه، یه دونه مینی بار هست توی اتاق فامیلی. گفتم اتاقش خب یکم قدیمیه دیگه، سال 2013 بازسازی شده آخرین بار. محوطه جدید ساخته شده، بازسازی شده که بازسازی شده. خیلی از امکاناتی که توی محوطه هست جدیده، یه سری چیزا حتما اضافه شده، ولی اتاقش خب خیلی قدیمیه، اینا به هم نمیاد. امسال که قراره بازسازی بزرگی انجام بده و حتی قراره اسم هتلم عوض بشه، قراره اتاقا، محوطه، خیلی چیزها عوض بشه و فکر کنم که خیلی بهتر بشه. توی اتاقا هم یه چیزی زده. اتاقایی که رفتیم توی هتل‌های مختلف قلیون و اتو ممنوعه. بعضی از هتل‌ها بعضیاشون خودشون اتو میذارن اون جدا، ولی توی اتاق اگه اتو نذاشته باشن و قلیون هم که طبیعیه ممنوعه به خاطر احتمال آتش سوزی. شاید شما اتو رو یه جا بذارین یادتون بره تو برق باشه و آتش میگیره. فقط اتاق شما نیست، یعنی کل ساختمون آسیب میبینه. اینجا هم تاکیداً زده که اتو و قلیون ممنوعه و اگه شما همراه خودتون از این اتو مسافرتی‌ها بیارین یا قلیون بیارین، وقتی که میان واسه در واقع تمیز کردن اتاقتون اگه ببینن روی میز اتو از قلیون هست، اینو ورمی‌دارن، روز آخر بهتون میدن که جدا جریمه هم میکنن. اینو در جریانش باشین. خواستم بگم که جریمه هم داره، این کاملا ممنوعه توی هتل. اگه اتو با خودتون آوردین توی مسافرتی میتونین استفاده کنین، ولی خب توی چمدونتون بذارین که دیده نشه، با احتیاط در واقع استفاده کنین. خب دوستان عزیزم، امروز اومده بودیم هتل ونزیا پالاس، یه هتل خوب و متفاوت توی منطقه کوندو لارا. این هتل از نظر غذایی خدمات خوبی میده و کیفیت خوبی داره. از نظر نوشیدنی خوب به بالاست و تنوع نوشیدنی‌های برندش توی بار اصلی خیلی زیاد بود. از نظر لوکیشن توی منطقه کوندو لارا قرار داره. مسافرها خیلی راحت با یک اتوبوس میتونن داخل شهر و مراکز خرید برن و برگردن. از نظر پارکابی هم هتل پارکابی خوب و بزرگی داره که هم برای بچه‌ها و هم برای بزرگسال‌ها به صورت مجزا خدمات میده. کل هتل چون بازسازی خیلی بزرگی گذرونده، محوطه بیرونش خیلی تمیز و نو و شیک هستش، اما نقطه ضعفش اینه که داخل اتاقش هنوز بازسازی نشده و یه جورایی داخل اتاق به خود هتل نمیخوره. امسال زمستون قراره یک بازسازی دیگه توی قسمت اتاقا داشته باشه، لابی، رستوران و همانطور قرار است یک بازسازی بزرگ دیگه‌ای بگذرونه. ما ویدیوهای کامل با دیتای کامل رو توی کانال یوتیوبمون میذاریم. کوتاه شده این ویدیو و یه سری نظرسنجی و استوری ها رو داخل پیج اینستاگراممون میذاریم. خوشحال میشیم که ما رو هم توی اینستاگرام هم توی یوتیوب تعقیب کنید و ما رو به دوستاتون هم پیشنهاد بدید. دوستان اصرار دارن که در مورد قیمت هتل هم توی ویدیو توضیح بدیم، چون قیمت هتل نسبت به تاریخ، فصل و تعداد نفرات متغیره. میتونید اطلاعات درست رو از طریق دایرکت پیج اینستاگرام ما از ما بگیرید. از شرکت نکتا تراول تشکر میکنم که هماهنگی لازم رو انجام دادن تا این ویدیو رو واسه شما دوستان عزیزمون بسازیم و از شما دوستان عزیزم تشکر میکنم که تا آخر این ویدیو همراه ما بودید. تا یه ویدیو دیگه و یه هتل دیگه، خدا نگهدارتون.